بصدق ربا وعرفت بحق معناه كم مر العمر ولا أدري بحياتي ما معنى الله. أدركت الآن معانيها أسماء حسنى لعلا وتنور قلبي بصفات أوصاف ليست لسواه. إن مر العمر فمسكين عبد لا يعرف مولاه ما ذاق حلاوته أبدا من يجهل ربا سواه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در جلسه گذشته با معنی نام الله که رب بود آشنا شدیم. امروز می‌پردازیم به یکی دیگر از نامه‌ها و صفات والای الله متعال که بیشتر از هر نامی دیگر به این نام نیازمند هستیم، یعنی صفت رحمت الله متعال و نامه‌های الله متعال که دلالت بر صفت رحمت می‌کنند. الرحمن و الرحیم. الله متعال رحمان و رحیم هست. یکی دیگر از نامه‌های الله متعال رحمان و دیگری رحیم هست که دلالت بر صفت رحمت الله متعال میکنه. این دوتا نام هم در قرآن اومدند و هم در سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم. الله متعال می‌فرماید که و الهکم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم. همان ابتدای کلام الله مجید. یکی از بزرگترین نامه‌های الله متعال، همان گونه که قبلا عرض کردم، جزو 3 نام برتر الله متعال الرحمن هست. الله، الرب و سومی الرحمن. و الرحمن هم نام اختصاصی الله متعال هست، چه با الف و لام باشد چه بدون الف و لام باشد، یعنی الرحمن یا رحمان. جایز نیست که کسی دیگر غیر از الله را ما الرحمن یا رحمان صدا بزنیم. جزو نامه‌های ویژه الله متعال هستند. الان این نام الرحمن و الرحیم به ما چی میرسانند؟ چه بعدی از صفات الله متعال را برای ما معرفی می کنند؟ چه بخشی از انعامهای الله متعال را برای ما بازگو می کنند؟ با دانستن معنی الرحمن و الرحیم در چه بعدی و در چه زمینه‌ای ما شناخت پیدا می کنیم و معرفت پیدا می کنیم نسبت به پروردگارمان؟ این نام، یعنی الرحمن و الرحیم، از صفت رحمت گرفته شده، یعنی گویای رحمت هستند. همراه با مبالغه هم الرحمن فعلان و هم الرحیم که بر وزن فعیل هست دلالت بر مبالغه در صفت رحمت می کنند. رحمت در لغت به معنی رقت، به معنی نرمدلی، به معنی شفقت، دلسوزی،
مهرورزی، رأفت، این معنی لغوی رحمت هست. الرحمن و الرحیم در قرآن کریم با هم اومدند یک جا. الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم و الهکم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحیم در کنار هم ذکر شدند و به صورت انفرادی و جداگانه هم ذکر شدند. الرحمن علم القرآن. در سوره احزاب الله متعال میفرماد که و کان بالمؤمنین رحیما، هم به صورت اقترانی آمدند، یعنی دو تا اسم در کنار هم آمدند رحمان و رحیم، هم به صورت جداگانه و مجزای از هم الله متعال اینها رو ذکر کرده. الله متعال نه تنها که الرحمن هست و الرحیم هست، بلکه ارحم الراحمین هست. یعنی در صفت رحمت هیچ موجودی که به جای خود، بلکه تمام موجوداتی که یک سهمی از رحمت دارند، سهمی از رقت و شفقت دارند، یک سهمی از مهر و مودت و رأفت دارند، همه که یک جا باشند باز هم به الله متعال نمیرسند. الله متعال رحمان هست، رحیم هست با مبالغه رحمت. یعنی صفت رحمت برای الله متعال همراه با مبالغه هست. الله متعال ارحم الراحمین هست، ذو الرحمت الواسعه هست. الله متعال گسترده مهر هست، مهربان بی حد و مرز هست. رحمت الله متعال ساحل و کرانه ندارد. تمام نعمت هایی که ما داریم به ما رسیده و تمام نقمت ها و مصائبی که از ما دور شده، تمام اینها نشانه رحمت الله متعال هست. الرحمن الرحیم. الله بسیار و بسیار گسترده مهر، مهربان و مهرورز هست الله متعال. منتها این دوتا کلمه و دوتا نام الرحمن و الرحیم یک سری تفاوت‌های جزئی با هم دیگر دارند. الرحمن که بر وزن فعلان هست، این دلالت بر سعت و وسعت و شمول رحمت الله متعال می کند. یعنی این که رحمت الله متعال شامل همه موجودات هست، شامل انس و جن، شامل مؤمن و کافر، شامل دوست و دشمن، همه و همه. صفت الرحمن، نام الرحمن و صفت رحمتی که در الرحمن هست بسیار گسترده از صفت الرحمی هست که در نام الرحیم هست. یعنی این که الرحمن شامل دنیا و آخرت، شامل مؤمن و کافر، دوست و دشمن، انسان و جن و تمام موجودات دیگر الله متعال هست. اما صفت الرحیم مخصوص مؤمنان هست. و کان بالمؤمنین رحیما. الله متعال نسبت به مؤمنان رحیم هست، یعنی یک نوع رحمت خاصی هست. و در آخرت الله متعال نسبت به مؤمنان رحیم هست. با تعبیر دیگر، الرحمن از نظر لفظش خاص هست، اما از نظر اثرش عام هست. از نظر لفظ خاصه. قبلا عرض کردم که نام اختصاصی الله متعال هست. هیچ انسانی را نباید الرحمن یا حتی رحمان بدون الف و لام نامگذاری بکنیم، جایز نیست. الله متعال در قرآن فقط خودش را الرحمن نامیده، کسی دیگر رو رحمان ننامیده. پس بنابراین
از نظر نام و از نظر لفظ خاص هست، خاص پروردگار هست، اما از نظر محتوا و اثر عام هست، هم برای مؤمن هم برای کافر، هم در دنیا و هم در آخرت، هم برای انسانها و هم برای جنها. اما رحیم از نظر لفظ عامه، یعنی هم بر الله اطلاق می شود و هم بر غیر الله. الله متعال در قرآن کریم رسول الله صلی الله علیه وسلم را هم رحیم نامیده. لقد جاءكم رسول من انفسكم عزیز علیه ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. به پیامبرش هم گفته رحیم هست، همان گونه که الله رؤوف و رحیم هست، پیغمبرش هم را هم رؤوف و رحیم نامیده. یعنی این که لفظ رحیم خاص نیست، عامه، هم بر الله اطلاق می شود و هم بر رسول الله. ما هم میتونیم یک کسی را رحیم صدا بزنیم، هیچ گونه اشکالی ندارد، اما محتوایش و اثرش خاص است، صرفاً برای مؤمنان. و کان بالمؤمنین رحیما. رحیم وقتی ما میگوییم یعنی رحمت خاصه الله متعال برای مؤمنان. رحمان وقتی که ما میگیم یعنی رحمت عمومی الله متعال که شامل دنیا و آخرت و مؤمن و کافر و همه میشود. رحمت الله متعال فراتر از آن چیزی هست که من و شما تصور میکنیم. یعنی مهر و محبتی رو که الله دارد، شفقتی رو که الله متعال نسبت به من و شما دارد، رأفتی رو که نسبت به من و شما دارد، خیلی و خیلی بیشتر از اون چیزی هست که من و شما تصور میکنیم. همان گونه که عرش الله متعال تمام مخلوقات رو در بر گرفته. عرش یعنی سقف مخلوقات هست، تمام دنیا و آخرت و تمام موجودات، آسمانها و زمین در دایره عرش الهی هستند. یعنی عرش سقف تمام مخلوقات هست، فراتر از عرش و بالاتر از عرش مخلوقی وجود ندارد. به همان گونه که عرش الله متعال سقف مخلوقات هست، تمام مخلوقات را در داخل خودش جا داده، رحمت الله متعال هم شامل تمام مخلوقات الله متعال هست. الله متعال می‌فرماید که ان رحمتی غلبت غضبی. رحمت الله متعال بر غضب الله متعال غالب هست. در روایتی هست از حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه که رسول الله صلی الله علیه وسلم می‌فرماید که لما قضى الله الخلق كتب في كتاب فهو عنده فوق العرش. زمانی که الله متعال مخلوقات را، موجودات را آفرید، یک کتابی نوشت، یک مطلبی را الله متعال نوشت بر روی یک لوحی و این لوح نزد پروردگار هست بر بالای عرش. همین را نوشت که ان رحمتی غلبت غضبی. رحمت من بر غضب من سبقت گرفته. و الله متعال می‌فرماید الرحمن علی العرش استوى. ببین چه لطافتی رو داره. الله متعال در یک لوح نوشته ان رحمتی غلبت غضبی. این کتاب کجا هست؟ این لوح در کجا هست؟ فهو عنده فوق العرش، بالای عرش هست. و الله متعال می‌فرماید که الرحمن علی العرش استوى. یعنی همان گونه که الله متعال بر عرش مستوی هست و عرش الله متعال بر تمام مخلوقات احاطه دارد، تمام مخلوقات در داخل عرش هستند، رحمت الله متعال هم بالای عرش هست. یعنی وسعتی به وسعت عرش الله متعال دارد. و رحمتی وسعت كل شيء.
در سوره اعراف الله متعال میفرماید که رحمت من بر همه چیز گسترده هست. همان گونه که عرش سقف مخلوقات هست، گستردگیش به اندازه‌ای هست که تمام مخلوقات رو در بر گرفته، رحمت الله متعال هم همه رو در بر گرفته. الله متعال این رحمتی رو که دارد بسیار زیبا هست. همین جمله الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم، اینو تصور بکنیم. الله متعال میفرماد که الحمد لله، تمام حمد و ستایش مخصوص الله هست. الله کی هست؟ رب العالمین هست. الله و رب العالمین. الرحمن الرحیم، این صفات چینششون و کنار هم گذاشتنشون بسیار زیبا هست. الله یعنی چی؟ یعنی معبود. الله یعنی معبود، یعنی این که ما انسانها الله را عبادت میکنیم. عبادت از جانب ما انسانها به طرف الله متعال می رود. ما عابد هستیم، الله متعال معبود ما هست. یعنی عبادت را ما انجام می دهیم، سرچشمه از ما هست، به الله متعال می رسد. الحمد لله، این معنی الله هست، معنی لفظ جلاله الله. رب العالمین، آن کسی که رب العالمین هست. رب العالمین یعنی چی؟ یعنی مدبر، یعنی مربی، یعنی خالق، یعنی رازق، یعنی زنده کننده. این صفات و این ویژگی ها از الله به بندگان میرسد. دقت کردید؟ عبادت که مفهوم الله هست از انسان به سوی الله بالا می رود و ربوبیت که مخصوص الله هست از الله به سوی انسانها سرازیر می شود. الحمد لله، الله رب العالمین که ربوبیت از جانب الله به انسانها می رسد، خالق هست، رازق هست، مالک هست، زنده کننده هست، محیی هست، ممیت هست و بقیه صفات ربوبیت. خب رابطه بین الله و انسان چی هست؟ عبودیت از انسان به الله میرسد، ربوبیت از الله به انسان میرسد. رابطه عبد و رب، رابطه عابد و معبود چی هست؟ الرحمن الرحیم، بر اساس رحمت هست. الرحمن الرحیم یعنی تمام چیزی که از جانب الله متعال به ما میرسد و تمام چیزهایی که از توسط الله متعال و صفت رب به ما میرسد یا از ما دریغ داشته می شود، بلاها و مصیبت هایی که از ما دور می شود، حتی بلا و مصیبتی هم که به ما میرسد بر اساس رحمت و رأفت الله متعال هست. شاید این حرف گفتنش برای بعضی سنگین باشد. حتی بیماری و مصیبت گرچه از یک جنبه برای ما ضرر و زیان هست، اما از جنبه دیگر که فواید بسیار زیاد معنوی دارد، باز هم نشانه لطف و رحمت الله متعال نسبت به ما هست. در یکی از غزوه‌ها آنگونه که در صحیح بخاری و صحیح مسلم آمده، یک اسیرایی رو گرفته بودند. در میان اسیرها یک زنی بود که بچه خودش رو گم کرده بود. سراسیمه این طرف و اون طرف دنبال بچه خودش میگشت. نهایتاً بچهش رو یک گوشی از این میدان پیدا کرد و با مهر مادری و با اون عطوفت و با اشک و گریه و زاری بچهش رو در بغل گرفت و به سینه خودش چسباند. رسول الله صلی الله علیه وسلم این سوژه رو غنیمت شمردند.
و به اصحابشون گفتند که اترون هذه المرأة طارحة ولدها فی النار، به نظر شما این مادر در این وضعیت با این مهر و محبتی که دارد بچهش رو حاضر است که در آتش بیاندازد؟ گفتند که نه، طبیعی هست، هیچ مادری مهر مادری اجازه نمیدهد که فرزندش رو در آتش بیاندازد. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که لله ارحم بعباده من هذه بولدها، الله متعال از این مادر نسبت به فرزندش، الله متعال نسبت به بندگانش مهربان تر هست. و جالب این است که در روایتی اومده که در همین روایت که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که الله متعال این رحمت عظیمی را که دارد، وقتی که ما میخواییم رحمت الله متعال را مقایسه بکنیم، در روایتی هست که ان الله خلق 100 رحمه، الله متعال 100 بخش رحمت آفریده. یک رحمتی را، یعنی 1/100 را الله متعال تقسیم کرده در میان تمام موجودات، عاقل و غیر ذوی العقول، انسانها و حیوانات دیگر. این که ما میبینیم یک مادری چه از انسان باشه یا حیواناتی باشن نسبت به فرزندش مهر میکند و حتی یک گوسفندی یا حیوانی پایش را به خاطر دلسوزی و مهر و محبتی که با فرزندش دارد بلند میکند که دست و پایش به فرزندش نخورد، این فقط همان 1% رحمت هست. و الله متعال و اخر الله 99 رحمتا یرحم عباده یوم القیامه، 99% را الله متعال به تأخیر انداخته، اختصاص داده به آخرت، برای اینکه فرزندانش، برای اینکه الله متعال بندگانش را مورد رحمت قرار بدهد. و کان بالمؤمنین رحیما. این همه رحمتی که ما در دنیا شاهد هستیم، در آخرت 99% دیگرش را ما خواهیم دید. و کان بالمؤمنین رحیما. خب وقتی که این رحمت را ما دیدیم، الله متعالی که رحمان هست و رحیم هست، این چه اثری در ما دارد؟ اثرش این هست که باعث می شود که ما الله متعال را دوست داشته باشیم. اللهی که این همه رحمت دارد، این همه شفقت و مهر و رأفت دارد نسبت به ما، ما باید الله متعال را دوست داشته باشیم و اسباب رحمت را و اسباب این را که مورد رحمت الله متعال قرار بگیریم، این اسباب را باید در زندگی خودمان باید پیاده بکنیم. الراحمون یرحمهم الرحمن، کسانی که بر دیگران رحم میکنند الله متعال آنها را مورد رحمت قرار میدهد. پس بنابراین اگر میخواهید که مورد رحمت الله متعال قرار بگیرید، باید پیرو رسول الله صلی الله علیه و سلم باشیم. باید بر دیگران، بر زیر دسته های خودمان و بر فرزندان، زن و فرزند خودمان، بر دوست و آشنای خودمان مهربان باشیم تا اینکه مورد لطف و مهر الله متعال هم قرار بگیریم. تا برنامه دیگر و نامی دیگر از نامه های پروردگار، شما را به الله متعال می سپارم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ناديت بصدق ربا وعرفت بحق معناه، كم مر العمر ولا أدري بحياتي ما معنى الله. أدركت الآن معانيها، أسماء حسنى لعلا، وتنور قلبي بصفات أوصاف ليست لسواه. إن مر العمر فمسكين عبد لا يعرف مولاه، ما ذاق حلاوته أبدا من يجهل ربا سواه.
بحق معنا كم مر